سلام، خیلی خوش اومدید به یه آموزش دیگه از آنریل آکادمی. توی این قسمت میخوام بهتون یاد بدم که چجوری واسه بازیتون یا پروژهتون بارون درست کنید. خب اول از همه این که یادتون نره که حتما اگه کانال ما رو سابسکرایب نکردین سابسکرایب بکنید. اون زنگوله بغلش هم بزنید که آموزش‌های بعدیمون رو از دست ندید و جدای از اون اینستاگراممون هم فالو بکنید. توش آموزش‌های کوتاه، آموزش‌های عکسی هم میذاریم. خب من یه دونه پروژه جدید باز کردم. میایم توی قسمت کانتنتش یه فولدر درست میکنیم به اسم رین، حالا یا هر چی. ما برای درست کردن بارون دو تا چیز میخوایم. یکی متریال بارون رو میخوایم، یکی هم پارتیکل بارون رو میخوایم. اول از همه باید متریالمون رو درست کنیم. کلیک راست میکنیم توی این قسمت روی گزینه متریال کلیک میکنیم و اسمشو میذاریم M rain. داخلش میشیم. خب چون متریال بارون و برف یه متریال ساده است و چیز زیاد پیچیده ای نداره، ما اینجا فقط باید چند تا چیزو حواسمون باشه و رعایت کنیم. ببینید ما برای پارتیکل اصولاً مخصوصا برای بارون و برف به این چیزا اصلا احتیاج نداریم. برای همین میایم اینجا دیفالتلی تو میکنیمش آن لیت که همه اینا خاموش بشن. ولی خب ما جدا از امیسیو کالر به اوپاسیتی هم احتیاج داریم. برای اینکه از اوپاسیتی بتونیم استفاده کنیم میایم تو این قسمت اینجا گزینه سوم استفاده میکنیم که اوپاسیتیمون هم فعال شه. بعد از اون مرحله ما اینجا کلیک راست میکنیم و یه پارتیکل کالر سرچ میکنیم. از این مجموعه پارتیکل اینو انتخاب میکنیم. یه همچین چیزی برامون میاد. من اول اینو به یه صفحه صاف تبدیلش بکنم. ببینید ما الان اینجا تو این صفحه صافمون مربعیمون باید یه چیزی در بیاریم به شکل گرد، به شکل دایره‌ای که بتونیم روش توی پارتیکل مانور بدیم، برفش بکنیم یا بارونش بکنیم. برای اینکه بتونیم این حالت درش بیاریم از یه قابلیت باید استفاده کنیم به اسم رادیال گرادینت. ما اینجا رادیال رو سرچ میکنیم. از زیر مجموعه میسک این قسمت اینو انتخاب میکنیم. یه همچین چیزی برای ما باز میشه. الان من زمانی که روش کلیک راست بکنم و این قسمت ریل تایم پریویو رو بزنم، الان یه چیز دایره رنگ داره به من نشون میده. میگه این چیزی که شما دارید استفاده میکنید، شما کلا رو هر حالت متریال توی ادیتور متریالتون رو هر نودی که بخواید کلیک راست بکنید، این گزینه استارت پریویو رو بزنید، بهتون نشون میده که این کاراییش دقیقاً چیه، حتی اگه اصلا به ادیتورمون وصل نشده باشه. الان زمانی که ما روش کلیک راست کردیم استارت رو زدیم، دایره به ما میگه که یه دایره سفید رنگ تقریبا محو به ما میده این چیز، این نود. حالا استابش میکنی، میایم اینجا ما کلید امو نگر میداریم، مولتیپلای اضافه میشه چون از جفت اینا میخوایم استفاده کنیم. الان ما اینو وصل میکنیم از آلفا به مولتیپلایمون و اینم وصل میکنیم اینجا و وصلش میکنیم به اوپاسیتی. ببینید الان همون دایره ها رو به ما داد بدون بک‌گراند، ولی خب چون رنگ نداره به خاطر همین مشکیه. حالا ما برای اینکه بهش رنگ سفید بدیم مثل همون یه مولتیپلای دیگه اضافه میکنیم. اینو دوباره وصل میکنیم به قسمت پایین، ولی ایمون رو وصل میکنیم به قسمت رنگ پارتیکل کالرمون و وصلش میکنیم به امیسیو. حالا ببینید مشکی رو برای ما تبدیلش کرد به سفید. حالا سیو رو میزنیم. کار ما اینجا توی متریال ادیتور تمام شد. الان اون متریالی که از بارون یا برف میخوایم و بهمون داد، میایم توی همین صفحه یک کلیک راست میکنیم، پارتیکل سیستم رو انتخاب میکنیم و میذاریم پی رین، بازش میکنیم. خب الان ما یه همچین صفحه ای داریم که به صورت خامه، میخوایم تبدیلش کنیم به بارون که ازش برای بازیمون استفاده کنیم. اول از همه توی این گزینه اول رو انتخاب میکنیم و توی قسمت دیفالت پارتیکل همون رینمون رو سرچ میکنیم و انتخاب میکنیم. حالا الان داره کامپایلش میکنه. اینجا الان
عدد کامپایلمون رو داره نشون میده، کامپایلش میکنه که تا بالا بیاد. الان میشه همچین چیزی. ببینید من الان توی این قسمت کلیک راست میکنم و توی تایپ دیتا پارتیکلم رو انتقال میدم به جی پی یو. زمانی که این کارو بکنید اینجا یه هشدار بهتون میده. زمانی که این هشدار بهتون داد، چون فیکس نشده، شما فقط کافیه توی این قسمت بغل این فلشه روش کلیک کنی، قسمت ست فیکس رو بزنید تا انتقالش بده روی جی پی یو تون. اصولا چون جی پی یو قوی تر از سی پی یو توی سیستم ها، به خاطر همین این پارتیکل ها هم چون وسعتشون زیاده و وسیعن، روی جی پی یو باشه خب عملکرد بهتری خواهد داشت. بعد از اینکه اینو اضافه کردیم میایم توی قسمت اسپام، توی قسمت ریت ما اینجا میخوایم مقدارش رو تعیین کنیم که این بارون ماه چند تا دونه داشته باشه و چون بارون تعداد زیاده هر قطرهش، به خاطر همین ما اینجا اینو فعلا میذاریم روی مثلا 7500. یه همچین اتفاقی میفته. الان ریز به ریز کنار هم داره میره بالا. بعد از اینکه اینو عددش رو تغییر دادیم میایم توی قسمت لایف تایم. خب ما از این استفاده میکنیم برای اینکه دقیقاً زمان ویزیبیلیتی یا زنده بودن پارتیکلمون رو تعیین کنیم. الان ببینید رو عدد 1 من مین و مکسش رو میذارم روی عدد 5. ببینید از اون مقدار قبلی بیشتر داره میره بالا چون تایم زنده بودنش رو بیشتر کردیم. بعد از این قسمت میایم توی قسمت اینیشیال سایز که براش سایز تعیین بکنیم. میایم اینجا ببینید دونه های این پارتیکلی که داریم استفاده میکنیم خیلی درشته، حتی برای برف هم درشته این دونه ها. ما باید دونه هاشو ریز بکنیم تا به شکل بارون در بیاد. توی قسمت مکسش اینا رو میذاریم روی عدد x و y رو میذاریم روی 3، یه خورده نازکتر میشه و این قسمت هم توی قسمت z هم میکنیمش 10 و توی قسمت مین هم به همین شکل 3 ولی این یکی رو میکنیم -10. الان ببینید خیلی ریزتر شد اون دونه هایی که ما داشتیم ازشون استفاده میکردیم. بعد از این مرحله میایم توی قسمت اینیشیال ولاسیتی و توی قسمت استارت ولاسیتی اینا رو باز میکنیم. دقیقاً باز توی همین قسمت مکس و مین اینجا اعدادمون رو میکنیمشون 0 و 0. ببینید این دقیقاً مسیر پخش شدن پارتیکلمونه، چون بارون به صورت صاف و پراکنده میاد پایین، به خاطر همین این اعداد x و y مون رو باید بکنیم 0 و حتی زی مکسمون هم بکنیم 0 که دقیقاً از 0.0 شروع شه، چون اونجوری وقتی اعداد داشت پراکنده میرفت بالا. حالا توی قسمت مین اینا رو هم میکنیمشون 0 که اینجوری یه خطی بشه، ولی قسمت زی مینمون رو میکنیم -500 که برعکس بشه بیاد رو به پایین. بعد از اینکه این کار انجام دادیم میایم توی قسمت کالر اوورلایف. اینجا ما فقط میخوایم رنگ پارتیکلمون رو عوض کنیم. توی قسمت آوتش شما میتونید مثلا رنگ بارون براش درست بکنید. حالا ما برای اینکه یه خورده طبیعی تر شه میاریمش سمت آبی و آروم آروم میاریمش سمت سفید و این ورم یه خورده تیره ترش میکنیم که به این شکل دراد. حالا باز در آخرش دستی شما مثلا زمانی که پارتیکلتون رو کامل درست کردید میتونید اینو رنگش رو تغییر بدید که طبیعی تر بشه. خب اینو تا اینجا ما درست کردیم. الان میخوایم یه کاری کنیم که این بارونمون پراکنده باشه که طبیعی تر جلوه کنه، چون الان به صورت یه خط داره میاد پایین. برای این کار ما یه کلیک راست میکنیم، میایم تو قسمت لوکیشن و اینیشیال لوکیشن رو انتخاب میکنیم. استارت لوکیشنمون رو باز میکنیم. باز اینجا به صورت مکسومین برامون نمایش داده میشه. ما میایم توی قسمت مکسش ایکسش رو میکنیم 5000. حالا این عدد دست خودتونه، بسته به فضاتون داره که چقدر فضاتون رو میخواد بزرگ باشه. میذاریمش روی 5000. ببینید الان اینجوری ایکسمون به این شکل باز شد که بارون بیاد پایین. حالا میایم توی قسمت وایش و اینم میکنیمش 5000
که دیگه کاملا اینجوری پخشه. زمانی که من اینجوری بچرخونمش، ببین الان x تو محور x و y پخش شده ولی خب هنوز به شکل توپه و هیچ شباهتی به بارون نداره. ما توی قسمت زیش هم میکنیم 5000 که هم سرعتش یه خورده فرق کنه و همین که یه خورده پراکنده تر بشن. این دوتا قسمت مینشو کاری نداریم، ولی این قسمت رو میکنیمش منفی 200 که باز ما بارونمون پراکنده تر بشه. البته اگه توی تصویر معلوم باشه یه خورده بچرخونیمش معلوم میشه. الان توی تصویر شاید یه خورده مجهول باشه چون خیلی پراکنده شده، ولی خب آخرش توی محیط که ببریمش قشنگ معلوم میشه. بعد از اینکه لوکیشنمون رو درست کردیم، بارونمون رو بازش کردیم، الان میخوایم سرعت بدیم به خود بارونمون. کلیک راست میکنیم، میایم توی قسمت سایز و سایز بای اسپید رو انتخاب میکنیم، روش کلیک میکنیم و توی قسمت اسپید اسکیل x مون رو میذاریم 0 بمونه، y مون رو میکنیمش 5 و توی قسمت مکس اسکیل هم این الان اندازه خود بارونه که بارونمون رو به صورت یه حالت خط در میاره که به شکل بارون در بیاد، از اون حالت دایره‌ای خارج شه. x رو میکنیم 14، y هم میکنیم باز 5. الان نگاه کنید بارونمون به صورت خطی داره میاد پایین. خب اینم از این. بعدش ما میخوایم حالا برای بارونمون شتاب درست کنیم، یعنی سرعت اون پایین اومدن بارونمون رو میخوایم تعیین بکنیم، چون الان به صورت کاملا آروم داره میاد. شما با استفاده از این گزینه میتونید سرعتش رو بالا پایین بکنید. ما اینجا زیش رو میکنیم منفی 900. شما هر عددی دوست داشته باشید میتونید درست بکنید. ببینید الان سرعت باریدن بارون خیلی بیشتر شد. این سه تا گزینه رو میزنیم. الان میایم اینجا و پارتیکلمون رو میاریم میذاریم این گوشه. الان نگاه کنید یه همچین چیزی داره بهمون نمایش میده، مثل بارون داره میباره اینجا. الان برمیگردیم توی پارتیکل سیستم. ببین ما یه کالیژن به پارتیکلمون اضافه میکنیم. میایم توی قسمت کالیژن، من کالیژن رو پیدا بکنم اینجا. اینو برای این اضافه میکنیم که زمانی که بارون شما برخورد کرد به سطح زمین، کف زمین، دیگه پایینتر نره دیگه، همونجا پارتیکلمون تموم بشه. میایم اینو انتخاب میکنیم، فقط توی قسمت ریسپاون میکنیمش کیل. اینجوری شما زمانی که بذاریدش رو حالت کیل، دیگه زمانی که به سطح زمین برخورد بکنه، سطحی که کالیژن داشته باشه، دیگه پایینتر نمیره، مثل یه جسم استاتیک شناساییش میکنه. حالا ما الان بارونمون به این شکل ساختیم، میخوایم یه کاری بکنیم زمانی که به همین کف زمین برخورد کرد، مثلا یه حالت انعکاس بارون دقت کرده باشید، زمانی که میخوره آب برمیگره بالا. ما میخوایم یه همچین سیستمی رو بهش اضافه بکنیم. یه کلیک راست میکنیم، اینجا نیو پارتیکل رو میزنیم، یه پارتیکل جدید اضافه میشه. باز تو همین گزینه اول ما رین رو سرچ میکنیم. این رین رو من کف رو پیدا بکنم اینجا. خب میایم توی قسمت اسپانش و این 20 رو میذاریم روی عدد 500 که حالا همون تعدادشه، مثل همین اینکه تعدادش تغییر کرد بیشتر شد. میایم توی قسمت لایف تایمش. این دیگه لایف تایمش مثل اون نیستش، چون قراره زودتر به نمایش در بیاد و زودتر از بین بره. به خاطر همین اینو میذاریم روی 1/10 در 1/10. الان نگاه کنید ببینید همون سر جای خودش تقریبا یه خورده بالاتر از بین میره. میایم توی قسمت اینیشیال سایز، اینجا مکسشون رو میذاریم روی 8 و پایینی ها رو میذاریم روی
6 که این ابعادو بهمون بده. بعد از اون میایم توی اینیشیال ولاسیتی. اینجا کاری نداریم باش، دست نمیزنیم بهش، میزنیم همین بمونه چون به صورت دایره‌ای شکل میخواد بهمون نمایش بده. و توی قسمت آخرم باز کلیک راست میکنیم، یه دونه لوکیشن اضافه میکنیم، اینیشیال لوکیشن، روش کلیک میکنیم و ابعادشو همون ابعاد 5000 در 5000 میکنیم، ولی دیگه زیشو کاری نداریم، میذاریم رو همون کف صفر بمونه که یعنی رو کف زمین باشه. الان زمانی که من بیام اینجا ببینید، الان زمانی که بارون داره میباره این برخورد رو هم با کف زمین داره. حالا من اینو انتخاب میکنم میارمش این ورتر. برش میگردونم اینجا. و در آخر هم میایم توی قسمت رین، میایم توی قسمت همین کالر آور لایف، این کالرمون رو میبندیم و آلفا رو باز میکنیم. میایم توی قسمت پوینت این دوتا 1 و 2 رو 0 و 1 رو باز میکنیم، این آتو میذاریم روی 5/10 و اینجا هم 0 میذاریمش روی 5/10 و ریستارت ها رو میزنیم، سیو رو میزنیم. و در آخر زمانی که اینم اضافه کردیم گذاشتیمش روی حالت جی پی یو، توی این قسمت ما فیکس رو میزنیم که قشنگ کاملا همه جا بارون رو بهمون نشون بده. خب بعد از اون برای اینکه فضامون یه خورده تاریک تر شه، حالت بارونی بگیره، این لایت سورسمون رو انتخاب میکنیم، این قسمت اینتنسیتیشو میکنیم 0 و اینجا اینو اضافه میکنیم و میتونیم با تغییر دادن اینا مثلا حالت شب و روزمون رو عوض کنیم. و در آخر باز پارتیکل رو باز میکنیم، میایم توی قسمت اسپاونش این 7500 رو میکنیمش 25000 تا که شدتش بیشتر بشه. الان زمانی که من پلی رو بزنم ببینید یه همچین چیزی در میاد. خب امیدوارم که تا اینجای کار لذت برده باشید و براتون مفید بوده باشه. یادتون نره که حتما اگه کانالمون رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید، اون زنگوله بغلش هم بزنید که آموزش بعدیمون رو از دست ندید. اینستاگراممون هم فالو بکنید و ممنون از اینکه تا اینجای کار همراه من بودید و تا یه آموزش دیگه خدا نگهدار.